تا حالا به این فکر کردین که شاید بزرگترین نقطه ضعفتون در واقع یه جور ابرقدرت پنهان باشه؟ توی این برنامه میخوایم دقیقاً همین موضوع رو بشکافیم. میخوایم ببینیم چطوری میشه این چیزایی که بهشون میگیم نقطه ضعف رو تبدیل کنیم به خفن‌ترین ویژگی هامون. میدونید تو دنیای گیم یه اصطلاحی داریم به اسم نرف شدن، یعنی وقتی سازنده بازی یه کاراکتر رو ضعیف میکنه. راستش بعضی وقتا تو زندگی واقعی هم همین حس به آدم دست میده، نه؟ انگار از همون اول با یه سری ویژگی به دنیا اومدیم که یه جورایی نرف شدیم و تو این بازی بزرگ زندگی از بقیه عقب افتادیم. خب، قبل از اینکه بریم جلو، بذارید 2 تا اصطلاح رو سریع با هم مرور کنیم. دیباف همون چیزیه که ما فکر میکنیم نقطه ضعفمونه، ولی باف اون قدرت پنهان و خفنیه که دقیقاً از دل همون به اصطلاح ضعف در میاد. خب بریم ببینیم قضیه چیه؟ خب اول از همه بیایید بریم سراغ ویژگی‌های فیزیکی، یعنی چیزایی که شاید یه عمر فکر می‌کردیم نقصن، اما در واقعیت میتونن یه برتری استراتژیک خیلی بزرگ باشن. اولیش قد کوتاه. آره، شاید این حس رو داشته باشید که این دنیا واسه شما ساخته نشده. دستتون به قفس‌های بالای مغازه نمیرسه. یا انتظارات جامعه یه جور دیگه است. کاملا شبیه یه دیباف کلاسیک به نظر میاد، درسته؟ اما صبر کنید، آمار و علم یه داستان کاملا متفاوت رو میگن. ببینید، آدمای قد کوتاه‌تر زمان واکنش سریعتری دارن. وقتی میخورن زمین کمتر آسیب میبینن و حتی از نظر آماری عمرشون طولانی‌تره. اگه بخوایم به زبون گیمری بگیم، شما یه کاراکتری هستید که سرعتش بالاست و هیت باکس کوچیکی داره. یعنی چی؟ یعنی حریف به این راحتی‌ها نمیتونه شما رو هدف بگیره. و اینا فقط حرف و تئوری نیست. تو دنیای واقعی قهرمانای بزرگی رو داریم که از همین ویژگی به نفع خودشون استفاده کردن. مثلا سیمون بایلز رو ببینید، با همین قد کوتاهه که به تعادل و چابوکی بی‌نظیر تو ژیمناستیک رسیده. یا یوکی سونودا تو فرمول 1 که به خاطر وزن کمترش کنترل بهتری روی ماشین داره. یا اصلا ری میستریو تو کشتی کج که با اون چابوکی عجیبش حرکاتی رو اجرا میکنه که رقیبای سنگین وزنش خوابش رو هم نمیبینن. خب بریم سراغ دیباف بعدی، بینی بزرگ. آره میدونم، جامعه ممکنه این رو یه ایراد تو قیافه بدونه و شاید حس خوبی بهش نداشته باشید، ولی صبر کنید. یه داستان تکاملی خیلی قوی تر پشت این قضیه خوابیده. قضیه برمیگرده به نواندرتال‌ها. بینی بزرگ بهشون کمک میکرد تو هوای سرد و خشک هوا رو گرم و مرطوب کنن و راحت‌تر نفس بکشن. این ساختار بینی یعنی میتونید حجم هوای بیشتری رو جابجا کنید و این یعنی استقامت بالاتر. پس شاید جامعه از نظر زیبایی شما رو نرف کرده باشه، ولی در عوض تکامل یه باف استقامتی خیلی خفن بهتون داده. و حالا هایپر موبیلیتی یا همون انعطاف پذیری بیش از حد مفاصل. خب در نگاه اول شاید یه دیباف خیلی رومخ به نظر بیاد، نه؟ مفصلایی که شلن و ممکنه راحت در برن، ولی همین ویژگی یه باف دفاعی فوق‌العاده است. این انعطاف پذیری بالا خطر شکستگی استخوان رو کمتر میکنه و به شما اجازه میده حرکاتی انجام بدید که انگار دارن قوانین فیزیک رو دور میزنن. اما خب این قدرت‌های پنهان فقط مال ظاهر و فیزیک ما نیستن. حالا می‌خوایم یکم عمیق‌تر بشیم و بریم سراغ سیستم‌های داخلی بدن و حواسمون. چیزایی که شاید فکر کنید یه جور باگ تو سیستمتون هستن، ولی در واقع آپگریدهای مخفی بدن شما محسوب میشن. شما هم جزو اونایی هستید که خوابشون خیلی سنگینه؟ احتمالاً فکر می‌کنید این یه نرف اساسیه. آلارم ساعت رو نمیشنوید و کلا مأموریت‌های هیجان انگیز آخر شب رو از دست میدید. اما قدرت اصلی خواب سنگین اینجاست. شما میتونید بدون وقفه وارد خواب عمیق بشید و اونجا بمونید. این یعنی ریکاوری کامل. تو این مرحله یه جورایی تیم پاکسازی مغزتون فعال میشه. تمام فایل‌های ذهنی اضافی و به درد نخور رو پاک میکنه و نتیجهش اینه که فردا صبح با یه تمرکز و سرعت فکر فوق‌العاده از خواب پا میشید. بریم سراغ کوررنگی. خب این یکی دیگه خیلی شبیه یه دیباف واضحه، ولی آدمای کوررنگ یه قدرت پنهان خیلی جالب دارن، تشخیص الگو. ببینید، دید معمولی به رنگ‌ها تکیه میکنه و گاهی این رنگ‌ها مثل یه جور نویز بصری عمل میکنن، اما دید کوررنگ از این نویزها رد میشه و میتونه الگوهای پنهان رو خیلی بهتر تشخیص بده، الگوهایی که بقیه اصلاً نمیبینن. و این فقط یه حرف قشنگ نیست، یه مزیت استراتژیک واقعیه. تا جایی که تو جنگ جهانی دوم ارتش آمریکا مخصوصاً آدمای کوررنگ رو استخدام میکرد تا سنگرهای استتار شده و سربازای مخفی شده دشمن رو پیدا کنن.
چون اونا میتونستن چیزی رو ببینن که بقیه نمیدیدن. و میرسیم به عرق کردن. میدونم شاید حس خوشایندی نباشه، ولی این اصلاً یه نقص نیست. این سیستم خنک کننده فوق پیشرفته بدن شماست. دقیقاً همین ویژگیه که انسانها رو به بهترین دوندگان مسافت طولانی تو کل طبیعت تبدیل کرده. این سیستم انقدر مهمه که ورزشکارای حرفه‌ای تمرین میکنن تا بیشتر عرق کنن، چون اینطوری میتونن برای مدت خیلی طولانی تری بدنشون رو خنک نگه دارن و به فعالیت ادامه بدن. خب تا اینجا در مورد ویژگی‌های خاص صحبت کردیم، ولی بعضی از این به اصطلاح دیباف‌ها اصلاً نقص نیستن. میدونید چیان؟ اونا تنظیمات پیشفرض و اورژینال انسان هستن. یعنی شما دارید نسخه اصلی و به قول معروف آنپچد انسان رو اجرا می‌کنید. باور میکنید یا نه، منظورم عدم تحمل لاکتوزه. شاید فکر کنید پنیر و بستنی دشمن خونی شما هستن، ولی این نرف نیست، این حالت اورژینال انسانه. ببینید اکثر پستاندارا بعد از دوره نوزادی دیگه آنزیم هضم شیر رو تولید نمی‌کنن. در واقع این توانایی هضم شیره که یه جهش ژنتیکی جدید به حساب میاد. و جالبه بدونید کسایی که به لاکتوز حساسن اغلب میکروبیوم روده سالمتری دارن و کمتر در معرض بعضی بیماری‌های گوارشی قرار میگیرن. فقط حدود 10% از جمعیت دنیا چپ دستن. این یعنی 90% بقیه راست دستن. خب این نادر بودن تو دنیایی که همه چیزش برای راست دستا طراحی شده، از قیچی گرفته تا صندلی دانشگاه، خیلی شبیه یه نقطه ضعف بزرگ به نظر میاد، نه؟ اما دقیقاً همین نادر بودن سلاح مخفی شماست، چون چپ دستا مجبورن دائما خودشون رو با یه دنیای راست دست وفق بدن. مغزشون تو حل خلاقانه مسائل و سازگاری قوی تر میشه، ولی قدرت اصلیشون جایی معلوم میشه که پای رقابت تن به تن وسط میاد. فکرشو بکنید، حریفای شما تمام عمرشون با راست دستا تمرین کردن و حالا با شما روبرو میشن، کاملا غافلگیر میشن. این یه مزیت استراتژیک ویرانگره. اسطوره‌هایی مثل بیب روز تو بیسبال، مانی پاکیائو تو بوکس و البته لیونل مسی تو فوتبال، همشون از همین مزیت برای سلطه بر رشته خودشون استفاده کردن. پس میبینید اصل داستان اینه که همه چیز به زاویه دید شما بستگی داره. چطوری آمار و ارقام کاراکتر خودتون رو تفسیر میکنید؟ و نکته کلیدی دقیقاً همینه. این چیزایی که بهشون میگی دیباف، نقطه ضعف نیستن. اونا آمارای تخصصی شما هستن. اینا شما رو به یه بازیکن منحصر به فرد و قدرتمند تبدیل میکنن. و در نهایت بزرگترین و مهمترین مهارت شما همین تغییر دیدگاهه. پس این رو یادتون باشه. شما نرف نشدید. شما فقط متفاوت ساخته شدید. و این تفاوت دقیقاً همون جاییه که قدرت شما ازش میاد. و حالا این سوال رو از خودتون بپرسید. اون دیبافی که همیشه سعی کردید پنهانش کنید، اون ویژگی که فکر می‌کردید نقطه ضعفتونه، چیه؟ و چطور میتونید اون رو به بزرگترین باف به ابرقدرت خودتون تبدیل کنید؟ با همین سوال این بحث رو به پایان میرسونم. خب اینم از بررسی امروزمون. واقعا امیدوارم که این توضیحات براتون مفید بوده باشه و ازش لذت برده باشید. دمتون گرم که تا آخر این تحلیل همراهمون بودید. میدونم که وقتتون خیلی با ارزشه و اینکه این زمان رو گذاشتی تا این موضوع رو دنبال کنید واقعا برای ما جای قدردانی داره. خیلی ممنونم ازتون. ببینید اگه از این سبک تحلیل‌ها و بررسی‌های عمیق خوشتون میاد، یادتون نره که کانال تحلیل هوشمند رو سابسکرایب کنید. اینجوری تحلیل‌های بعدی ما رو از دست نمیدید. ما هم قول میدیم که هر دفعه با محتوای کاربردی‌تر و جذاب‌تر برگردیم. یه لایک ساده از طرف شما یه حمایت خیلی بزرگ برای ماست. این کارتون باعث میشه این تحلیل به دست آدمای بیشتری برسه که مثل خودتون دنبال یادگیری هستن. و خب این بهترین انرژی هست که میتونیم برای ادامه کارمون بگیریم. اما کار ما اینجا تموم نمیشه. توی تحلیل بعدیمون میخوایم یه قدم بریم جلوتر. قراره ببینیم چطوری میتونیم این چیزایی که امروز یاد گرفتیم رو برداریم و باهاش مهارت‌های واقعی و کاربردی بسازیم. مهارت‌هایی که مستقیم روی رشد فردی خودتون تأثیر میذاره. پس یه بار دیگه ممنون که وقت گذاشتید. حالا که این اطلاعات جدید رو دارید، سوال اصلی اینه: واقعاً برای برداشتن قدم بعدی توی مسیر رشدتون آماده اید؟ فکر کنید که چطور میتونید از همین امروز از این دانش استفاده کنید.